توی این ویدیو میخوام براتون در رابطه با فروش نوت کوین و قیمت نوت کوین اطلاعات بدم و اینکه یه سری از دوستان یه سری سوالات میپرسن که توی اینترنت شایع شده، اونا رو براتون جواب میدم و یه سری کلاهبرداریایی که توی اینترنت داره به واسطه همین نوت کوین میشه رو براتون واضح میکنم. پس تا آخر این ویدیو حتما با من همراه باشید. قبل از هر چیزی خوشحال میشم که این ویدیو رو لایک کنید و کانال رو سابسکرایب کنید و توی کامنت ها هر سوال و هر مشکلی داشتید بنویسید تا در سریع‌ترین زمان ممکن براتون پاسخ بدم. خب نوت کوین رو که همتون میدونید که یه ارزیه که توسط تلگرام راه اندازی شده و همینطور تلگرام یه ارز دیگه به اسم تون کوین داره که دقیقاً لوگو و اسمش برعکس نوت کوینه. حالا برای اینکه تون کوین رو شما توی کیف پولتون داشته باشید، یک کیف پول داخلی داره تلگرام، باید اون رو فعال کنید. نوت کوین هم به همین صورته، شما باید کیف پول داخلی تلگرامتون رو فعال داشته باشید. برای اینکه بتونید فعال کنید کار زیاد سختی نیست. وارد این رباتی میشید که من آدرسش رو اینجا قرار دادم براتون، همچنین من آدرس رو توی کانال تلگرامی هم براتون قرار میدم. وقتی وارد ربات شدید شما استارت میکنید ربات رو، شما ربات براتون میگه که آقا میتونید کیف پول خودتون رو ایجاد کنید. البته من قبلا ایجاد کردم، پس من باز کردن کیف پول رو ضربه میزنم تا کیف پول من برام باز بشه. مثل همون نوت کوین یه صفحه برامون بالا میاد و اون موجودی کیف پولمون رو میتونیم ببینیم. ببینید که موجودی من فعلا صفر، من هیچ چیزی ندارم. میتونید توی این کیف پول USDT یا همون دلار و بیت کوین و تون کوین رو ذخیره کنید که به زودی شما میتونید نوت کوین هم توی همین کیف پول ذخیره کنید. پس اولین قدم برای شما راه اندازی این کیف پوله و همچنین که من از اینجا براتون یه سری اطلاعات بدم. ببینید که میگه کریپتو رو از کاربران تلگرام بخرید، منظورش همین نوت کوینه که من و شما داریم استخراج میکنیم و اینم که اینجا براتون گذاشته لوگوشو میبینید که یه سری خبرهای جدید. اولین کار باید کیف پول تلگرام خودتون رو راه اندازی کنید و یه سری شایعات توی اینترنت هست که اگر کسی مثلا از 5 میلیون نوت کوین کمتر داشته باشه نوت کویناش باطل میشه و اون نمیتونه استفاده کنه و یا اون رو بفروشه و فقط باید از 5 میلیون به بالا داشته باشید یا اینکه از 10 میلیون به بالا باشه. دوستان اینا شایعه است، اینا به اینا باور نکنید. همچین چیزی توی صفحه رسمی نوت کوین توی توییتر یا اینکه صفحه رسمیشون توی تلگرام نیومده، اینا همشون شایعه است. اینم بدونید یه سری از کانال‌های تلگرامی میان براتون یه پکیجی میفروشن که آقا ما این پکیج رو از ما بخرید، شما در عرض 24 ساعت 10 میلیون یا 20 میلیون نوت کوین رو میتونید ذخیره کنید یا براتون فعال میشه، این نوت کوین اضافه میشه توی حساب شما. اینم باور نکنید، اینا همش دروغه و فقط صرفا جنبه کلاهبرداری داره. شما برای اینکه نوت کوین بیشتر به دست بیارید چند تا راه حل بیشتر نداره که من اون رو کاملا توی یک ویدیو براتون توضیح دادم. میتونید برید اون ویدیو رو ببینید، من توضیح دادم که در عرض یک روز میتونید 10 میلیون نوت کوین رو به دست بیارید. و در رابطه با قیمت نوت کوین که میخوام براتون بگم، خوشبختانه توی خیلی از صرافی‌ها نوت کوین لیست شده اما هنوزم قابل فروش نیست. البته قابل فروش نبودنش به اینه که تلگرام هنوز قابلیت ارسال نوت کوین رو اینجا عملی نکرده و شما توی ربات نمیتونید نوت کوین خودتون رو به کسی دیگه انتقال بدید یا به جای دیگه انتقال بدید و به محض اینکه قیمت گذاری بشه این قابلیت به ربات تلگرامی خودتون اضافه میشه و شما با چند تا کلیک ساده میتونید نوت کویناتون رو انتقال بدید به یک اکانت دیگه و یا اینکه به یک صرافی معتبر. سوال دیگه که دوستان پرسیده بودن که آقا ما شماره ایرانی داریم، میتونیم با شماره ایرانیمون ثبت نام کنیم و نوت کوین خودمون رو جمع کنیم؟ دوستان همه شماره ایرانی دارن، همه میتونن، هیچ محدودیتی در این باره وجود نداره. شما با هر شماره‌ای که دارید از هر کشوری که هست میتونید نوت کوین خودتون رو جمع کنید و توی اکانتتون ذخیره کنید. به محض اینکه قیمت گذاری بشه و قابل فروش بشه من ویدیوشو در رابطه با فروش نوت کوین براتون توی کانال یوتیوب آپلود میکنم و همچنین توی کانال تلگرام اطلاع رسانی میکنم که شما در سریع‌ترین زمان ممکن بتونید نوت کویناتون رو به پول واقعی تبدیل کنید. امیدوارم موفق باشید. لایک کردن این ویدیو رو فراموش نکنید و همچنین میتونید توی کانال سابسکرایب کنید و انگولش فعال کنید و توی کامنت ها نظرات خودتون رو برامون بنویسید.